مکس چی میگن؟ سیمه میگن کسی مکس میگه دادن تو گپاز دیگه. خب با کیلو چند میه استاد یا؟ اینی برات نه کیلو 400 بالا نه کیلو 500 این 4 ماه 500 این 600. نی 4 مغز و 4 مغز فرق داره؟ یک در کلان است این میدان است. یه خورده سو کلان. بله. بسیار خوب بیادر. چقدر همیشه کار میکنی اینجا؟ بچه‌ش ما اگر 10 سال 9 سال میش کردیم متخصص. والا حساب قدار هستی. چی تغییرات میبینی اینجا؟ چی تغییرات؟ تغییرات بچه‌ش نسبت به جمهوریت قال بسیار زیاد تغییرات اومده با آنتیبیوتیک داره که هر میکروب نقص باشه وجود فقط میکروب است یعنی خود میکروب مواد آنتیبیوتیک یه نمیو که ببینید چند رقم چیز است از این زیاد مردم درمان شده زیاد مردم میبرن یک سیادانه است بخیر نه او دانه اسپند بده جان و اینش کل کلتوان است مثلا ایش خمازور میگن این هشتم میگن چنین هشتم مردم اسکم میگیره استخوان که نقص دیده باشه ضربه خورده باشه شکستگی باشه دیگه به درد استخوان یعنی ما خودم هم میزانی من نقص دیده بود از کو خطا خورده بود میزانی بسیار نقص کلان دیده بود ثابتگی استخوان از وقت داشتم با اینمون تکلیف حال دیگه درا که میرم کدام درد کدام لنگش احساس نمیکنم همین نتیجه این نتیجهش اینمی از نمیگذره چطور ای 3 سال که تو بودی چی تغییرات اینجا آمده اگه با ما قصه کنی یک ذره؟ تغییرات خیلی نامده روز به روز قاطی و قیمتی است. سابق که بود دریشه لوکس بود روز 2 بار بود رنگ میکرد حالا کل پیران تومادگی است که چپلک حالا مردم پیسه نداره که بود هم رنگ کنن. سلامونه استړي مشه ګران لیدونکو الله دې کې سروغ او جوړ اوسئ سیلاب ردوال یو ځل ستاسو په درانه چوپړ کې د کابل پلازمینه پل باغ عمومي ساحې څخه ګران لیدونکو نن راغلم دلته تاسو ته خبرونه چمتو کړم او همدارنګه دې چې تغییرات تاسو ته وښیو څه تغییرات راغلي دي نو الله دې کې موږ سره تر اخر د شیبو مل اوسئ ګران لیدونکو دې چې اوسېدونکو سره او دې چې خلک څه کاروبار کوي زیاتره کارګرانې دي نو دوی سره بعضې خبرې اترې لرو موږ سره مل اوسئ ګرانو لیدونکو بیا هم تاسو څخه راغلاست وایم دلته خواته مې ورور ولاړ ده وچه میوه خرڅوي د پل باغ عمومي کې دوی سره یو 2 دقیقې خبرې اترې لرو موږ سره مل اوسئ بیدر خان خوب هستی؟ خوب هستی برادر جان جور سعادتمند است خیریتی شکر بخیر باشی ساعت خودت خوب است؟ آرامیز بخیر هستی جان جورا برو شکر خوب هستی لالا چطوره کاروبارت؟ خدا رو شکر از بچه دیگه پیسه خدمت میبره راستی اینجا نایب شما خو اذیت نمیکنه نه دیگه در گدابدی از بازم گزارا میکنه خوب از بد نیست سعی خدا رو نمیزنه طرف نه تو گپا نیست حالا میگه روزای جمعه با بخی پیرو بار روزای جمعه باز نایه نمیده دیگه مثل رخصتی هم میباشه باز بلد کراشه جای جا از غرض میگه باز روزای جمعه با کاراتون روزای جمعه نظر به روزای دیگه میشه خوب باشه خدا رو شکر خوبه برو شکر چی سودا میگیری استاد بچه‌ش اینم کسب کارمون کارو میواد میوه است مکس چی میگن سیمه میگن کسی مکس میگه دادن تو گپاز دیگه خب با کیلو چند میه استاد یا اینی برات نه کیلو 400 بالا نه کیلو 500 این 4 ماه 500 این 600 نی 4 مغز و 4 مغز فرق داره یک در کلان است این میدان است یه خورده سو کلان بله بسیار خوب بیادر چقدر همیشه کار میکنی اینجا بچه‌ش ما اگر 10 سال 9 سال میش کردیم متخصص والا حساب قدار هستی چی تغییرات میبینی اینجا چی تغییرات بچه‌ش نسبت به جمهوریت قال بسیار زیاد تغییرات اومده و بود در بیره بار کارشا بود اقتصاد مردم جور بسامیدین حالا بیادر به پیشگی شده کاروبار خود صحیح نیست بازم شکر از گزارم میشه شکر بکشیم ان شاء الله خدا مهربان روز به روز خوب شده روی است بخیر باشی لالا بیننده های ما صدای دم میشنوه چیز پیام داری کاملا در سلامت باشی روزتون بخیر بیادر تشکر که به ما وقت دادید روزتان خوش ګران لیدونکو موږ سره اوسئ اندازه وړاندې تاسو اوس تصاویر وګورئ
ګران لیدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم او خواته مې دلته لالا ولاړ ده او دلته بعضې یوناني دواګانې خرڅوي نو دوی سره هم خبرې کوو هم یې دې شیانو لپاره معلومات ونه واخلو موږ سره مل اوسئ آقای صاحب محترم خوب هستی سلامت باشید دادا جان بخیر باشید اسمم گل محمد است سکتر شهرونده شهر کابل مسلک ما به گیاوا شناخت گیاوا است دادا جان یاره ماما با کدام مرض است و چی است اگه با بینده ها بگویی که گیاوا ها دادا جان فایده خاص خودش داره خب برای هر چیز که استفاده کنن گیاوا ارزشمند است هم این گیاوا بنده کوی که میگه نشه و همیستک و این مواد داره که ترکیب میشه این برای نقص معده کشپایلوری باشه یا پروستات سنگ گرده باشه وجود که ضعیف باشه بهترین چیز است دادا جان طریقه استفادهش میشه جوشش کنه جوش داده میشه طریقش جوشانده میشه اومدیم پول باقی میستم دین روز یک 20 روز پیش قبل یک بچه و مادر آمده بودن که بچهش نوجوان بود سن سال 22 ساله بود جوان بود و ویزا و نقصات مثلا معاینات و این چیزا بعدشون بود و یا چیز کردن با پاکستان ویزا و پاسپورت کلش جور کرده بودن که برن همون صدواتی کنن نیشه دکتر صاحب ما شما اگر کسی فهمیده است شاید بر از اون معلومات نداشتن که پیش از او برن و این درمان نشده بودن تکلیفش هم نمیفهمیدن که چی تکلیف است نتایج همین تکلیفاتشان برشان مشخص نبود و این 20 قبل از اینجا برشان دوا دادم همین دوای ترکیبی را برشان دادم و که رفتن حال ضرورت نشد که پاکستان یا جای دیگه برن و اینجا شفا بخش دادن دیروز آمدن که همیشه چیز کردن آمدن تشکری هم کردن گفتن او خودشان آدم غریب بودن دو سه لک بار سر درمان استفاده کرده بودن دکتر صاحب ما معلومات صحیح دارن فهمیده هستن ولی دستاب جراحی میفهمن دستاب در تکلیف از حکیما کده کسی فکر نکنم فهمیده باشه دستاب بازار دنیا بله نتیجه خوب داده نتیجه گیاوا کس هر چیزش با ترکیب شو بعد که کسی شناخت با گیاهشناسی داشته باشه گیاه رو بشناسه او ترکیب کنه یک 5 چیز 6 چیز 7 چیز و میتونه یک تکلیف برداره بسیار خوب ماما شما این مسلک مسلکی خونده یا چطور این مسلک در کشور جمهوری اسلامی ایران ما بودیم یک 20 سال قبل و چیز شده بود از اونجا گیاوا را که با هند اونجا چیز میشه تشخیص میشه و جمع‌آوری میشه مثلا هندوی میشه و از اونجا معلومات گیاوا را پیش قبل از اون میفهمید 80 ما از این گیاوا استفاده کرده است بعد از اون معلومات گیاوا را 100% که فایده و عوارض نداره فایدهش از اونجا معلومات پیدا کردیم یعنی عملی کار کردی اونجا عملی کار کردیم می‌بینیم گیاه که در وطن ما شما زیاد است در کشور پیشرفته دنیا خریدار همین گیاه است کی در اینترنت فیسبوک معلومات شما مردم میتونه ببینن ولی در کشور ما شما بند است مراد نمیخواد که اجازه بده که یک راه غلط یا مثلا چیز عزیز غلط هم از استفاده میکنن از گیاه خب مواد دیگه هم میشه مثلا یعنی با مواد مخدر چیزی جور نکنه یا کدام چیز دیگه مواد انتشابر هم جور شود باز گیاه حتی که ما بفهمیم اینجا کشمش هم مثلا بازو شراب یک راه غلط داره گیاه هم تو فایده و نقص نداره و او کاتش مواد کیمیایی یا باز چیزا در ترکیب میشه که تا یک چیز خطرناک جور میشه دوای دکتر هم کسی به اندازه استفاده نکنه خدا نخواسته سکته مغزی یا مثلا سکته قلبی یا باز اینمی چیزا علت از دوای دکتری مواد کیمیایی به وجود میاد غیر از او دچار سرطانی میشه کسی استفاده به اندازه از او با 10 سال 15 سال کسی استفاده کنه این با 2 ماه 1 ماه 20 روز اگر تکلیفای بسیار خطرناک باشه دستاب سرطان مانا باشه این کار کشور دنیا هم بره او درمان نداره با یک چیز خداوند میده شفا بخش شود درمان شود ولی اگر دوامدار از دوا استفاده کنه او تبدیل به کشنده میشه با دستاب گیاوا هر معلومات داره میام آنتیبیوتیک داره که هر میکروب نقص هواش از وجود فوت میکروب است یعنی میکروب مواد آنتیبیوتیک گیاوا نمیاد که ببینید چند رقم چیز است از این زیاد مردم درمان شده زیاد مردم میبرن یک سیادانه است بخیر نه او دانه اسپاندا بده جان و اینش کل کانتوان است مثلا ایش خمازور میگن این اشتو میگن چنین اشتو مردم اسکم میگیره استخوان که نقص دیده باشه ضربه خورده باشه شکستگی باشه دیگه به درده استخوان یعنی ما خودم هم میزانی من نقص دیده بود از کو خطا خورده بود میزانی بسیار نقص کلان دیده بود ثابتگی استخوان از وقت داشتم و اینمو تکلیف حال دیگه درا که میرم کدام درد کدام لنگش احساس نمیکنم همین نتیجه این نتیجهش نمیاد نمیبوده و غیر از اون مردم شناخت داره بچه کسی که استفاده کنه همین بچه‌ام که یک تکلیف بود به نام یخ میگن شام یک سرما خورده نه یخ یک تکلیف خاص است که دکترها رو نفهمیدن غیر حکیما پازیاب میشناسن یخ
میپنده مثل گزکی واره و اونمو دچار قرختی میباشه که هر چیز رفتن نتیجه دکترها را هم گرفته بود او معلوماتش نفهمید که چی است یخ چی است غیر باز یکی ما میفهمه که یک مثل باد گوسنگ افلیس واره یک باد است وام مثل روماتیزم واره تو یک چیز تکلیف است اون صدر بر از ما خیلی بود یک پیش روز پیش دمودم دکانهای نکفروشی پل باقومی همیجا همین راست اون مال مشخص است و اوجه مردم ها دست برای نیجا از گفت شفاپاک شده گفته که نه این 2-3 لک نفر تمام کردیم که بریم کشور پاکستان دیگه کدام سواله دیگه داره مزار دست ما در خدمت هستیم فروشاتتان چطور است؟ فروشات ما این روزانه 1000 1500 کدام روز یک جد کم میشه دیگه مردم ها در این بازار کسی اعتماد نداره تا کسی درمان شده او میفهمه ولی از بین 1000 نفر یک نفر خبر داره ولی فعلا 2 لک نفر از نمی فکر که از پیاما در ظرف یک نیم سال که اسپایلوری میده داشتن درمان شده نه و این وکیل شهرسا و رسانه مثلا چیزا کسایی که درمان شده میآید یا میبرن صداتان بیننده ها میشنو کدام پیام رو اگه داری ما فقط آرزوی ما همیست که صحتمند باشن آرام باشن دیگه در کشور ما شما آدمای مسکین بیچاره و غریب زیاد هستند دچار ناراحتی نباشند که تکلیف از این ناراحتی پیدا میشه ما خواهشمند عزیزم که مثلا دولت اسلامی ما شما همین غریب بیچاره و فقیر فوق‌العاده یک ذره برشان همینطور همکاری کنند که ما خوب باشه حمایتشان کنند ما هم از دولت حمایت میکنیم همین دولت با نفع ما شما هستند دیگه می آرزوی من میسه در جان خیر باشه ایسف یک پیام زیبا سلامت باشی بخیر باشی تشکر که با ما وقت سلامت باشی زنده باشی روزتان خوش سلامت باشی درنو لیدونکو دلته څخه راغلاست یم خوا د ماجي صاحب ناست دلته کاروبار کوي د پل باغ عمومي ساحه کې او همدې سابقه دار سړی یم دی نو زیاته خبر نه کومه بعضې خبرې ورسره لرو موږ سره مل اوسئ حاجي صاحب خوب هستید شما زنده باشید تشکر صحتتان خوب است فضل مرحمت خدا حاجی صاحب محترم اگر به ما بگویید چه وقت میشه شما اینجا کاروبار میکنید من 3 سال میشه که در اینجا هستم کمی ریشتفیده قوم همین منطقه هستم از کوچه اندرابی همین مسجد ماست 3 سال یا 30 سال 3 سال 3 سال پیش از او شرکت های ساختمانی بود که حال پرچه است از ما بسته شده دیگه کار شما چی هست اگر یک خوی نمی نه یعنی رنگش ما هم قدم میتانم درباره از یک ذره معلومات اگر بدی زیاد کار سخت است آسان است والا هر کار دنیا یک سختی دارد درونش که در آمدی هیچ چیز نیست هر کار دنیا آمده یعنی بیام از خود سختی های داره سختی ها خود داره و تنها در یک رنگ خود نمیشه پرچه از بلک سلوار است که کلف شاندن است دوره دوزی است رنگ است شرش است همه چی در این کار میشه یعنی خوب مسلکی هسته شما مکمل همش برمیه بسیار خوب درباره پل باغ عمومی هستان پرسان کنیم چطور در 3 سال که تو بودی چی تغییرات اینجا آمده اگر با ما قصه کنی یک داره تغییرات خیلی نامده روز به روز قاطی و قیمتی است سابق که بود دریشه لوکس بود روز 2 بار بوت رنگ میکرد حالا کلا پیران کمانکیست که چپلت حال مردم پیسه نداره که بوت هم رنگ کنن این سایه که هست که پل تیمورشاهی است این مسجد کوچه اندرابی است به نام لوربیا من خودم از این کوچه اندرابی است من این از پیش از نجات یعنی از قوم دیگه نمیشه که از این منطقه است بنیادگذار کوچه اندرابی محمد است بسیار خوب و این مسجد ایسا چند سال قدامت داره برای مسجد اگه بگویی با ما والا دقیقا تاریخوار گفتن نمیتونم که از وقتی از بودم که بودم این مسجد بوده حتی فاتحه خوانی ها در این میجه میشد حالا ما مسجد های بزرگ است فاتحه خوانی ها اوجه میگرفت سابق همیجه فاتحه گیری بود این بند کلا دوزا است این پل تیمورشاهی است سابق ایره به نام پل لرزانک میگفتن اون که بالایی که هست
این ریش تخته بود این می لرزید وزیر در وقت داود خان این پل سمتی دیگر برش جور کردن میره دولت جور کردن یا خود مردم اینه؟ دولت جور کرده در زمان داود جور کرده این بند کلادوزاست که در این دریای کابل یاد میشه ما در اینجا بازی میکردیم ماهی میگرفتیم حالا کلش لجن است نه یک وقت خفاف بود که حتی ماهی داشت بود ماهی گیری ها کردیم اگه بازی ها کردیم در این دریا والله نمی وقت ما که میرسه کلی چیز از سر ما خراب میشه دریا هم خوش شده میبینی چیز نداره والا اگه برات بگویم اشتک خانه قفل خانه نمود خانه است کلان خانه برکت خانه کلانه که رفت برکت ها کدی خود بردن والله راست میگه ایسا برکت بردن ده خیر توکل ما به الله شما زنده باشین تشکر خیر باشه ایسا که به ما وقت دادی شما زنده باشید تشکر جهان سپاس کامریم هم در خدمت دارم بیننده ها صدایت هم میشنوه چیزی پیام داری گفتنی پیام چی پیام داشته باشم فقط یک اتفاق میخوایم در افغانستان که یک اتفاق دست جمعی باشه این نگویا که تو ازبک هستی ما پشتون و بلوچ هست که تاجک هست یا هر چی که باشه ترکمن باشه فقط یک مشوه فقط جهان شکست بده اگر پارچه باشه که اتفاق نباشه جهان ما رو شکست میگیره در تکه تکه میکنه ایگه بس ایستاد ازبک تاجک پشتون کلش بیادر است فقط اتفاق همبستگی فقط یک اتحاد بین مردم میخوایم بسیار یک پیام مقبول داده ایستاد شما زنده باشید تشکر روزتان خوش الله در کارتان برکت تشکر خیر ببینید ګران لیدونکو نو دا وه د موږ د نن ورځې خپرونه د پل باغ عمومي څخه او تر بلې خپرونې چې زه سیلاب رضوان ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په الله سپارم ما وغوښته خدای پاماني تاسو سره د پل لرزانک مخکې ماما څه یاده کړه همدلته مال تاسو سره خدای پاماني وکړم او دې تصویر به هم تاسو ته وښیم نو تر بلې خپرونې ښه وخت ښه چارې